سلام به پلیلیست تست و بررسی ابزار خوش اومدید. من احمد رضا هستم و اینجا صنعت نکسه و در ادامه میخوایم با مولتیمتر زوی ZTM1 آشنا بشیم. لطفا تا آخر ویدیو همراه من باشید. خب بریم سراغ اون باکس این محصول. خب مولتیمتر، یه سنسور دما و سیم پراف هستش که داخل شیفت این محصول هست. خب یه توضیح در مورد خود این مولتیمتر من بگم. قابلیت این که این مولتیمتر رو با حالا رقبایی که معمولا تو بازار داره، مثلا VC97 متمایز میکنه اینه که میاد و دو تا حالت دستی و اتورنج تو خودش جا داره. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما توی حالت دستی میتونید ولتاژ ها، مقاومت ها و باتری ها رو در واقع اندازه گیری بکنید و هر رنج که دوست دارید و خب نیازتون هست رو تو اون حالت قرار بدید. و تو حالت اتوماتش یا همون اتو سلکشن که خودمون میگیم، در واقع شما میتونید بیان و مقاومت مورد نظرتون که استفاده میکنید رو خودش تشخیص میده و اندازه گیری میکنه. خب حالا من از سمت راست شروع میکنم و دونه دونه میان قابلیت این مولتیمتر رو تست میکنیم. اولین قابلیت NCV هست. NCV چیه؟ NCV تست ولتاژ القایی. یعنی شما اگه توی دیوار مثلا برای برق‌بار این قابلیت استفاده میشه، مثلا یک پلیز یا یک کلید قطع شده برق میشه و شما نمیدونید مثلا کجای این سیم کشی قطعی داره. شما میان اگه فرض کنید که مثلا این سیم تو کار هست داخل دیوار، اینو مثلا برق داخل سیم کشی هست و یه جایی قطع شده این سیم. بنابراین من میام و مثلا دونه دونه اینجا تست میکنم، میام جلو و مثلا جایی که این مولتیمتر دیگه بوق نزنه میگم که خب اینجا سیم قطع شده و اون عامل خرابی رو میتونم پیدا بکنم. همچنین یکی دیگه از قابلیتایی که در واقع این مولتیمتر داره توی این حالت تست ولتاژ DC هستش. یعنی شما ولتاژ DC رو هم میتونی حتی پیدا بکنی که خب این گوشی هست که در حال شارژ. من تست میکنم خب حالا همینطور که دیگه شارژ هست، از شارژ میکشمش بیرون. میبینید که چون در واقع برقی داخلش نمیاد و ما ورودی دیسی نداریم، این چشمک زدن قطع میشه. مجدد میزنم. خب حالا میریم سراغ قابلیت بعدی که تستر فرکانس هستش که همونطور هم که حالا توی اینجا میبینید در واقع میتونه موجهای مربعی رو اندازه گیری کنه که خب ما متاسفانه به دلیل اینکه سیگنال ژنراتور نداریم امکان تست این قابلیت رو متاسفانه نداریم. بنابراین خب میریم سراغ قابلیت بعدی که تستر باتری است. 3 تا پارامتر داره همونطور که میبینید. این 3 تا پارامتر به ترتیب 1.5، 9 و 12 ولتش هست که من حد وسطش رو میزنم و 2 تا باتری رو تست میکنم. اولی یه باتری قلمی تقریبا فکر میکنم 1.5 ولت هستش و تست میکنیم که ببینیم چقدر رو ما میده. حالا
سمت کام در واقع مولتیمتر به منفی و مثبتش که سیم قرمز بشه رو به قطب مثبت باتری وصل کنم. ببینید که چقدر به ما نشون میده. 1.64 ولت. حالا دو تا باتری نیم قلم که با هم با چسب شیشه‌ای سری کردیم رو تست میکنیم. خب که مقداری که به ما خروجی میده رو تقریبا 2.57 ولت هست. خب میریم سراغ قابلیت بعدی که تست مقاومت هستش. تست مقاومت هم داخل اوتو سلکتور هستش و هم داخل سلکتور دستی که ما الان یه دونه پتانسیومتر 100 کیلو اوم آوردم که ببینیم مقدارش توی حالت دستی و توی حالت اتومات چقدر. تقریبا 92.6. حالا میریم تو حالت اتومات. که تو اون حالتم تقریبا همین مقدار به من نشون. خب حالا میریم سراغ تست ولتاژ. اونم هم تو حالت اتومات و هم توی حالت دستی تست میکنیم که 750 ولت AC رو میایم تست. خب اینو میذارم داخل و ببینیم چقدر هم نشون میده. خب الان برق 220 ولت هست، تقریبا 228 ممیز حالا 200 دهم به من داره نشون. و میرم توی مود اتومات و تست میکنم ببینم اونجا به من چقدر نشون. خب اونجا هم تقریبا نزدیک به عدد سلکتوریمون داره به همون نشون میده. حالا قابلیتی که این مولتیمتر رو متفاوت میکنه چیه؟ این کلید VFC. VFC چیه؟ VFC شما وقتی که این VFC رو بزنید همزمانی که دارید تو حالت AC فقط این قابلیت هست، همزمانی که دارید برق AC و متناوب رو دریافت میکنید میتونید فرکانسش هم اندازه گیری کنید که الان اون بالا که وقتی میبینید 220 ولت داره من نشون میده، 50 هرتز هم داره من نشون میده. خب برای تست ولتاژ DC اومدم و از یک آداپتور متغیر بین 1.5 تا 12 ولت و مقدار 1 آمپر استفاده کردم. از 3 تا 12 ولت رو به من میده. من گذاشتم اول روی 3 ولت که الان تقریبا 2.99 ولت همون الان شد 3 رو به من میده. تو حالت بعدی که تقریبا ولتاژ 4.5 ولت هست به من تقریبا 4.9 ولت میده. حالت بعد میشه 6 ولت که 6.72 ولت میده و بعدی 8 که 8.48 من میده، ولی من ولتاژ خروجی اینجا 7.5 ولت هست. خب به دلیل ایزوله نبودن و استعداد نبودن این در واقع آداپتور هستش. ولتاژ بعدی 9 ولت
که حدود 10 ممیز 3 رو میده و در آخر میریم سراغ 12 ولت 12 خورده و آخرین پارامتر هم میره تقریبا روی 15-16 ولت که دقتش رو مشاهده میکنیم. و حالا میریم توی حالت تست اتومات. بدون که پله کم میکنم میام تا 3 ولت. همچنین اگه من پلاک‌ها رو اشتباه زده باشم این منفی رو پشت عدد من میاره. خب میریم برای تست خازن. اولین خازنی که میخوایم تست کنیم 2200 میکروفاراد 50 ولت هستش. که تقریبا 2.6 به من نشون میشه، تقریبا 2600 میکروفاراد. دومین خازن 2235 ولت هست. سومین خازن 33 میکروفاراد 400 ولت هست. چهارمین خازن 56 میکروفاراد 420 ولت هستش. و آخرین خازن 1000 میکروفاراد 16 ولت. خب برای تست دیود اومدیم و از LED سبز که همراهتون دیگه بیشتر 105 میلیمتری ها استفاده کردیم. خب برای تست بعدی تو حالت دیود اومدم و از یک دیود یکن 4004 استفاده کردم که اینم با هم ببینیم. حدود حالا تقریبا 7 که میخوایم رو ببینیم که
و در آخر میریم سراغ سنسور دما. توی سنسور دما وقتی که شما حالا بازش میکنید دو تا علامت داره، منفی و مثبت. منفیش رو میزنید توی کام و مثبتش رو میزنید توی در واقع مثبت. خب و میزنید دما تقریبا چقدر نشون میده. این نکته هم در نظر داشته باشیم که این دستگاه همزمان میتونه هم به سلسیوس دما رو بده هم به فارنهایت. خب و حالا برای تست دما در آخر هم اگه برق رفت میتونیم بیان و این دکمه رو نگه داریم و از قابلیت چراغ قوه نهایت استفاده رو ببریم. امیدوارم که از این کلیپ خوشتون اومده باشه و لطفا ما رو لایک و سابسکرایب